با درود خدمت دوستان گرامی، پرکاربردترین واژگان آلمانی، بخش 304 پفلانسن اون تیغه، گیاهان و حیوانات، کلمات و واجه های B2 رو کار میکنیم. یکم پیشرفته تر. خب، تطبیق دادن. اینجا فعلای خوبی داره اینجا، تو این درس. تطبیق دادن انپاسن، تو درس اصلی هم داشتیم، یعنی تطبیق دادن انپاسن. انپاسن، میتونیم بگیم زیش انپاسن، خود را تطبیق دادن. زیش انپاسن، زیش اتواس انپاسن. خود را به چیزی تطبیق دادن یا روی چیزی تطبیق دادن که این اتفاس داتیو میاد. مثلا دیمنشن، انسان ها کنن زیش، میتونن خود را در نوین اومگیبونگ دی اومگیبونگ هست، حالت داتیو اومده، ببینید شده در نوین اومگیبونگ انپاسن. انسان ها میتواند خود را با محیط جدید تطبیق دهند. اومگیبونگ محیط، که میتونیم بگیم زیش etwas anpassen یا sich an etwas anpassen. اگر بگیم sich an etwas anpassen یعنی خود را روی چیزی تطبیق دادن، که اینجا اتفاس اینجا دیگه آکوزاتیو هست. یعنی اگر من بخوام همین جمله را با آکوزاتیو بگم، die Menschen können sich an die neue an die neue دیگه آکوزاتیو، an die neue Umgebung anpassen. اینو تو درس اصلی هم داشتیم. Der Umgebung anpassen, an die Umgebung anpassen. Die Menschen können sich schnell, سریع میتونن، können sich schnell der neuen Umgebung anpassen. هر دو رو میبینید. خب. Ansiedeln. Ansiedeln یعنی که اسمش میشه Ansiedlung. اسکان. درسته؟ مثلا فلوشلینگ ها رو یه جا اسکان بدیم، یا یه سری کسا رو یه جا اسکان دادن، اینا Ansiedeln هست. که اگر با زیش بیاد، زیش انزیدل، میبینید که اون بالا شما میتونید یه چیزی رو انپسن کنید یا یه خود را انپسن کنید. میبینید اینجا میتونید کسی را انپسن کنید، اسکان بدید، یا خود را اسکان بدید. مثلا خود را اسکان دادن چی؟ خود را اسکان دادن که تو فارسی معنی اسکان یافتن میکنی. میبینید انزیدل اسکان دادن، یه کسی را زیش انزیدل اسکان یافتن. مثلا چی؟ این دیزم گبیت، تو این ناحیه زیدلن زیش اسکان میابند، زیدن زی یعنی خود را اسکان میدن در واقع، زیدن زیش فیل فلانسن ان. پس اسکان دادن اسکان یافتن، تطبیق دادن تطبیق یافتن. میبینید زیش زیش انپسن تطبیق یافتن هست. این تفاوت معنی رو دقت کنید، که میتونید با خود را هم بگیم که باز، ولی توی فارسی یه فعل دیگه میاد، اینجا دادن باشه، اینجا مثلا شدن یافتن اینجوری هست. خب aufziehen، aufziehen اگه شما یه کینت یا یه بچه رو aufziehen کنید بزرگش میکنید. شما ممکنه یک سگ کوچولو رو بخواید بزرگش کنید. خب پس اینجا aufziehen به معنی großziehen هست، بزرگ کردن. großziehen. دی kleine Katze، گربه کوچولو را، دی kleine Katze، یه گربه کوچولو بوده، دی بوده، aufziehen. aufziehen. ich habe mich entschlossen. entschlossen همون entschieden هست. ich habe mich entschieden، تصمیم گرفتم. ich habe mich entschlossen، مصمم شدم. ich habe mich entschlossen die kleine Katze aufzuziehen. ببینید که این zu میاد، چون اینجا sich entscheiden داریم. فعلهای umzu هم، کاربرد umzu هم در زیر همین درس میذارم. ich habe mich entschieden die kleine Katze aufzuziehen، مصمم شدم بعد گربه کوچولو رو بزرگش کنم. großziehen heißt das. aussetzen، بیرون گذاشتن. حالا من اینجا معنی کردم aussetzen رو شما میتونید برای یه دونه تیغ، اینجا موضوع تیغ اون فلانسن هست، استفاده کنید. مثلا بعضی مواقع طرف های کریسمس که میشه، خیلی ها سگاشون رو یا گرباشون رو aussetzen میکنن، یعنی میذارن بیرون، ولشون میکنن در واقع، ولشون میکنن، تنها میذارن در واقع. چون این حیوانات رو مثلا ما میاریم نگهداری میکنیم، حوصله که نداشته باشیم بندازیم بیرون، نمیرن یه جا بدن، تحویل بدن، به هر حال این کار اتفاق میفته. مثلا jedes Jahr an Weihnachten هر ساله در کریسمس. این دیگه ام نمیخواد بگید، ان بگید، چون بعد Weihnachten جشنهای مذهبی دیگه با آرتیکل استفاده نمیشه، که این دیگه بدون آرتیکل استفاده میشه. مثلا میگن an Ostern توی جشن پاک، میبینی که an Ostern. خب jedes Jahr an Weihnachten werden viele Hunde، سگای زیادی مثلا، viele Hunde und Katzen ausgesetzt.
ausgesetzt بیرون گذاشته می شوند. میبینید که من اینجا حالت مجهول استفاده کردم. Werden ausgesetzt. یعنی دی لویته setzen viele Hunde und Katzen aus. Die Katzen werden ausgesetzt. Das für مجهول هم زیر همین درس هست لینکاش. خب خرس بیه هست که اینا من مثال براشون میذارم. Blühen یعنی شکفتن. Blühen شکفتن. مثلا viele Blumen گلهای بسیاری blühen می شکفند im Frühling توی بهار. درسته؟ Viele Blumen blühen im Frühling. همش او و ü داره خیلی سخته خوندنش. Viele Blumen blühen im Frühling. Blüte یعنی شکوفه. یه شکوفایی هست که حالت قنچه یا شکوفه زده. ممکنه اون درخت ها اونو میشه blüte. به اونا میگن blüte. مثلا میتونیم بگیم Die Bäume درختان bekommen میگیرن viele Blüten Blüten im Frühling. Der Frühling, der Frühling hat mich immer Frühling. Der Sommer, der Frühling, der Winter, in Amish, der has. Die Bäume bekommen viele Blüten im Frühling. Das der. Golham Blume has. Einheimisch. Einheimisch muhemme. Einheimisch. واقعا این کلمات همش خیلی مهمه بچه ها. من از این سری درس ها خودم خیلی خوشم میاد. واقعا یه سری کلماتی وجود داره توش که ما حالا دستبندی هم که انجام شده با اون تست هایی که میذاریم خیلی کمک میکنه که اینها رو چون خیلی خواهید شنید. Einheimisch یعنی بومی محلی. مثلا شما اگر برید توی جای ساکن بشید یه سری اونجا بومی هستن. درسته؟ به اینا میگن Die Einheimischen. Die Einheimischen که اینجا دیگه به عنوان اسم استفاده میکنه. یعنی افراد بومی اونجا. Die Einheimischen. شما غریبه اید اونا بومی هن اونجا ساکنه. درسته؟ خب یه تیغ مثلا Einheimische. Einheimische Menschen به جای Einheimische Menschen میگه این ایشو بزرگ میشه میکنن میشه Einheimische در واقع صفت جانشین اسم میشه ولی ما میتونیم اینو به عنوان صفت مسلم استفاده کنیم خودش صفته Einheimische Tiere یعنی اون حیوانات بومی حیواناتی که بومی یه منطقه هستن Diese Tiere sind typisch für diese Region Sie sind Einheimische Tiere hier in diesem Gebiet Einheimische Tiere und Pflanzen مثلا Pflanzen بومی و محلی که مختص یه ناحیه خاص هستن خب انفالتن باز شدن شکوفا کردن شما خودتون رو ممکنه بتونید انفالتن کنید انفالتن فالتن یعنی بچه ها در واقع تا کردن یه چیزی دستمال رو بگیرید تا کنید فالتن میشه انت که بیاد بازش میکنه مثل ویکل ویکل که انگار قنداق کردن بچه ها دیدید تابیدن تو هم تابیدن ویکل میکنید درسته؟ حالا اگر انت ویکل بیاریم توسعش میدید بازش میکنید اون نخایی که تو هم گوله کردید باز میکنید میبینید باز میشه به همین ترتیب فالتن اینجا تا میکنید انتش که کنید بازش میکنید اگر بتونید خودتون رو انتفالتن کنید زیش انتفالتن کنید توی شغلتون پیشرفت میکنید اگر رئیستون خوب نباشه شما نمیتونید خودتون رو انتفالتن کنید همینجوری میمونید نمیتونید خودتون رو نشون بدید خودتون رو شکوفا کنید باز کنید پس زیش انتفالتن داریم و انتفالتن به همین ترتیب مثلا این پلانسه یا دی پلانسه یه گیاه خاص دی پلانسه داریم راجع بهش صحبت میکنیم انتفالتت انتفالتت باز میکنه شکوفا میکنه ایغه بلتا ایغه بلتا ایم زومه مثلا برگاشو دست بلت دی بلتا ایم زومه انتفالتن باز کردن شکوفا کردن پس گفتیم خیلی مهمه برای فرد به کار بره با زیش انتفالتن مثل زیش انتفیکل هست دی انشتهونگ از انشتهن میاد انشتهن یعنی به وجود آمدن و دی انشتهونگ یعنی به وجود تشکیل اسمشه مثلا دی انشتهونگ در ارده تشکیل زمین دی انشتهونگ دست اونیورزومز تشکیل کیهان اینا میتونیم با جمله بسازیم حالا من مثال براتون خواهم گذاشت گیسن گلو آب دادن ایش هاب گیگوسن گیسن گیگوسن دست گراس دی گریزا Das Gras, die Gräser, die Koralle, Marjan, چیزای مرجانی, die Korallen, اینا رو من همه رو, die Kuh, die Kühe, به گاف ها میگن کوه, حالا اینجا میشم گاف ماده, ولی کو رو کلا برای گاف هم به کار میبرن. و das Lebewesen, و جمعش هم میشه, die Lebewesen, Locken, به اروا کشیدن, Schleichen, پاورچین رفتن, مهمه,
مثلا یه گربه شلایشن میکنه پاورچین میره. مثال براتون خواهم گذاشت توی سایت برای همشون. همونطوری که گفتیم نمیخوایم وقت این ویدیوها بیشتر از 10 دقیقه بشه، چون هم برای من خیلی سخت میشه کار، هم برای شما که بخواید 30 دقیقه بشینید. ولی من تمام اینها رو براشون با مثال راحت میذارم توی سایت که حتما دنبال کنید به ترتیب، و به ترتیب هم یک سری مثال ها و یک سری تست ها اضافه میشه که مثلا فرض کنید اینجا شلایکن رو اینجا یه جمله اینجا براش نوشتم، ممکنه توی اون تست یه جمله دیگه باشه توی متن دیگه که اونجا راحت تر بتونید اینو راحت تر بفهمید. شلایکن گشلیکن گشلیکن داس شواین دی شواینه در شتام ساقه هست و به همین ترتیب چیز خاصی ورتسل ریشه هست. زوآردنن دی زوآردنون اسمشه، اختصاص دادن. اینم مهمه براتون بنویسم. خب امیدوارم مفید واقع شده باشه، چند تا تمرینم بهتون میدم. الاسکوتا فیلر فولک چندین بار ببینید، خیلی مهمه. اوفید از این.